آینه ها دریچه اسرار ماورا هستند. امروز برای شما همراهان کانال مقداری از آینه ها و دنیایی که در آینه ها میگذره صحبت میکنم. امیدوارم که با من تا انتها به دقت همراه باشید و به دقت یکی از مهمترین و اصولی ترین و پایه‌ای ترین مباحث ماوراءالطبیعه رو تا انتها با من همراه باشید تا رازهایی رو برای شما از آینه و ارتباطات در آینه و همچنین موکلین و خادمین آینه باز بکنم. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و کاستی همراه با تندرستی باشید. یک مطلب رو بارهای بار به شما گرامیان توصیه کردم، اون همین است که اگر میخواید در زندگیتون نور خداوند جاری باشه و به برکات و نعمات زیادی برسید، یادتون نره عزیزان به پدر مادر و به بزرگترهاتون احترام بکنید. شاید شما هم در زندگیتون یکی از جاهایی که بسیار بسیار زیاد بهش سر زدید آینه ها هستند. آینه ها خیلی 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 در زندگی ما جایگاه خاصی دارن. محاله که اکثر ما زندگیمون رو در هر روزی چند بار لااقل جلوی آینه نریم و خودمون رو در آینه نگاه نکنیم، اما غافل از این هستیم که آینه فقط یک صفحه منعکس کننده نیست و اگر هم منعکس کننده است غافل از این هستیم که اون چه چیزی رو داره برای ما انعکاس میده. خیلی ها در زندگیتون نام چیزهایی رو شنیدید که شاید به اصطلاح فقط عزیزانی هستند که در علوم غریبه وارد شدن و خیلی هم اکثر عزیزان نام این رو نشنیدند. آینه بین ها در عالم ماوراءالطبیعه جایگاه خاصی دارند و از این وسیله‌ای که ما در زندگیمون خیلی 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 از گذشتگان دور تا به امروز به اصطلاح موجود هست استفاده های عجیب غریبی میکنن. ولی آیا با خودتون فکر کردید که آینه دقیقاً چه کار میکنه؟ شاید در سالهای، حالا من 1 سال 2 سالی که در یوتیوب بودم در مورد مباحث مهمی صحبت کردم، از جمله آینه رو خیلی توصیه کردم اگر در زندگیتون مخصوصا اون عزیزانی که میخوان خونهشون رو پاکسازی بکنن، دوچار مشکلات و دوچار آلودگی هایی هستن در خونه و یا همچنین در محل کار، یا اونهایی که به اصطلاح میخوان در خونه چله نشینی بکنن، دوره چله بردارن یا به اصطلاح ختم و ختومات بردارن، از آینه غافل نباشن. اما بالواقع آینه چه کار میکنه و از کجا میاد؟ خب خیلی سالهای قبل و معلوم نیست که چند سال بوده و چند هزار سال قبل، با توجه به این که بشر از همون قدیم الایام با مایعات سر و کار داشته، میبینید شما وقتی میرید در به اصطلاح یک چشمه یا یک جایی که آب روانی جاری هست، اولین چیزی که میبینید در اون چشمه، حالا بدون اینکه آب حرکت بکنه، یا در برکه ساکن، اولین چیز که میبینید عکس خودتون هست یا یک منظره ای از بازتاب حالا اطراف هست و این اولین چیزی است که ایده ساخت آنچه که باعث بازتاب میشه رو به ما داده. البته اولین آینه ها من فکر نمی کنم از جنس فلز بودن، چون ممکن هست بر روی سنگ ساخته می شدن و اگر هم کانی سنگی بوده خب خیلی خیلی بهتر بوده و زمانی که صیقل می خورده در دربار پادشاهان، در روم باستان، در یونان باستان و خب در ایران هم جایگاه آینه از خیلی خیلی قدیم الایام جایگاه ویژه‌ای داشته. در حفاری‌ها، در کندوکاف‌ها به این نتیجه رسیدن. از قدیم الایام هم
حالا با توجه به اینکه خود فلزات بوده، بعد از اینکه انسان‌ها سنگ obsidian رو تونستن بشناسن، سنگی که در واقع ذاتش سیلیکون هست و سیلیکون هم دریچه است به تمامی عوالم ماورا. همونجور که امروز ببینید هرچه ما داریم ذاتش سیلیکونه. یعنی اگر شما یک موبایل رو نگاه بکنید، من الان نمیخوام برم تو بحث الکترونیک، ولی جالب توجه است اینجا بهتون این رو بگم. شما الان وقتی در یک موبایل نگاه میکنید، پردازنده یک موبایل داخلش مثلا میلیاردها پردازنده داره. این میلیاردها پردازنده از چه جنسی هستن؟ عزیزان، دوستان، من قبلا در مورد سیلیکون و سیلیس براتون صحبت کردم. در یک پردازنده موبایل بی نهایت شاید چند میلیارد ترانزیستور داریم و این ترانزیستورها از چه ساخته شدن؟ از اکسید سیلیسیوم، یا حالا بعدها دیگه بهشون به اصطلاح ترکیب‌های اکسیدی زیادتری اضافه شد، اکسیدهای غیر فلزی و فلزی و شبه فلزی، برای ساختن ماسفت ها و ترانزیستورهای اثر میدان، جیفت ها و اینها کاری ندارم. منظور این سیلیکون و این به اصطلاح عنصر حیات بخش، نگاه بکنید دوستان، حیات بخش انسان عنصرش کربونه دیگه، همه اینو میدونیم دیگه، ولی عنصر حیات بخش عوالم برای ارتباط، یعنی حیات بخش راه ها و باز کننده راه ها در عوالم، اون چیزی که من فکر میکنم و تا امروزم خب بشر تا اینجا بهش رسیده، سیلیس و سیلیکون هست. در قدیم الایام انسان ها اومدن در کنار آتش فشان ها به اصطلاح از ماگمایی که بیرون اومده بود سیلیکون ها رو پیدا کردن و سنگ های سیلیس، سنگ های obsidian رو در رنگ های مختلف، امروز هم در چین فکر میکنم که به اصطلاح در کنار حالا اون به اصطلاح مجمع گرمابی یا حالا به هر دلیل سنگ های دگرگونی و اینها، obsidian به فراوانی پیدا میشه. در خیلی از سنگ ها سیلیس از ماگمای زمین وقتی اومده بالا در همه کانی ها و سنگ هایی که ساخته شده بوده. پس یکی از مهمترین قسمت هایی که ما میتونیم برش استناد بکنیم سیلیس هست. این سیلیس رو فعلا نگه دارید کنار تا بعداً برمیگردیم روی این سیلیس و میخوام یه سری چیزها رو بهتون بگم. خب عزیزان، تا اینجا رسیدیم. اگر که میبینید این کانال و این برنامه براتون مؤثر و حالا آگاهی دهنده است و ازش چیزی دریافت میکنید، لطف بکنید کانال رو با لایک کردن و با اینکه ابتدا 2 کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان. سپاسگزارم از حمایت شما و بعد هم گزینه لایک رو عزیزان حتما بزنید. عزیزانی هم که عضو نشدند خوشحال میشیم عضو بشن، حتما سابسکرایب بکنن و این زنگوله کانال رو حتما بزنن و عزیزانی هم که میتونن در خارج کمک بکنن به کانال از طریق گزینه سوپر تانکس هر چند اندک خوشحال میشیم که کانال رو حمایت بفرمایید. این کانال جز شما هیچ اسپانسری نداره عزیزان و شما هستید که به اصطلاح این کانال رو جان میدید و باعث میشید که الگوریتم یوتیوب با حمایت هاتون این کانال رو به دیگران هم نشون بده. خب پس تا اینجا متوجه شدیم نقش سیلیس چه هست. من گرچه قبلا هم در مورد سیلیس صحبت کردم، اما یکی از مهمترین چیزهایی که در کنار سیلیس شما میتونید داشته باشید خود فلزاتی مثل اکسیدهای نقره هست و همچنین جیوه. خب جیوه که امروزه فکر نکنم استفاده بشه، منتها صحبت بیشتر من بر روی نقره است. در قدیم الایام آینه ها رو خب با صیقل دادن فلزاتی مانند مس، مانند نقره، مانند فلزات دیگر می اومدن استفاده می کردن و حتی عرض کردم سنگ ها و یک برنامه هم انشالله براتون در مورد راز 7 آینه خواهم ساخت که اونجا
براتون خیلی چیزها رو در مورد اون راز 7 آینه و عوالمی که از این طریق باز شده بهتون خواهم گفت. امروز فعلا میخوام در مورد آینه صحبت بکنم. عزیزان، دوستان، شما اگر در یک آینه‌ای که دارید، یک آینه رو رفتید از بازار خریدید آوردید، این آینه بهترین جواب رو زمانی میده که در کنار سیلیس شما فلز چی داشته باشید؟ نقره رو داشته باشید و این فلز نقره به شما بالاترین همونجور که در رسانایی میبینید، در رسانایی حرارتی بالاترین رسانایی رو تقریبا میشه گفت، نه زیاد حالا تا حد بنز طلا نه، ولی خب بالاترین رسانه، چون طلا واقعا بسیار گران هست، ولی در بین فلزاتی که هست بالاترین رسانایی رو من حالا دم دستی ها در نقره داریم، مس هم هستند، ولی البته در آینه های امروزی آلومینیوم هست، به اصطلاح از ترکیبات دیگه هم استفاده میشه و همچنین نقره. هرچه درصد نقره در این آینه بیشتر باشه ارتباط ما خیلی خیلی بیشتر خواهد بود، یعنی قدرت ارتباطی ما، به دلیل اینکه شما در آینه ها، در آب هم همینجوری هست عزیزان. یعنی شما اگر بخواید در یک آب ارتباط بگیرید، شما اگر در اون آب ترکیبی از نقره داشته باشید، حالا شما میتونید مثلا در یک ظرف شیشه‌ای همین کار رو بکنید، ولی وقتی در یک ظرف شیشه‌ای از ترکیب نقره در آب استفاده بکنید، برای اینکه قبلا من در مورد آب هم به شما گفتم که آب یکی از مهمترین رابطه‌های بین عوالم هست. در مورد سیلیس هم همینه و سیلیسی که ترکیبش هرچه خلص‌تر باشه از به اصطلاح نقره، برای ارتباطگیری و قوت ارتباطگیری بیشتر خواهد بود. عرض کردم گرچه این دست من و شما نیست که این آینه ها رو بسازیم، ولی منظور میخوام در مورد این راز آینه بهتون بگم و بگم که به اصطلاح از چه بابتی شما میتونید این آینه رو قوتمندتر بکنید. ترکیبی از به اصطلاح سیلیس یا همون شیشه‌ای که شما در آینه ها استفاده میکنید و همچنین اون به اصطلاح اکسید نقره و لایه‌ای از نقره که بر روی آن آینه برای چی؟ برای انعکاس استفاده میشه. خب این رو تا اینجا متوجه شدید. پس اگر ما بخوایم که استفاده بکنیم، هرچه این درصد نقره بیشتر باشه، برای سیلیس قدرت ارتباط ما بهتر خواهد بود. اما چند نکته دیگه در مورد به اصطلاح خادمینی که در آینه هستن، همونجور که من قبلا هم بهتون گفتم، عرض کردم که هر خادمی رو شما در آینه نمیتونید بیارید. آینه دنیای خاصی داره، یعنی در بین خود عالم‌هایی که عوالمی که در بعد آینه ها هستند سلاطین خاصی وجود دارند و دنیای اینها در همین لابلای به اصطلاح انعکاس هاست که اصلا ما موجوداتی رو داریم، این موجودات آینه‌ای هستند و شاید شما دیده باشید این موجودات بعضی هاشون شبهوارن. اگر حتی در بیرون از آینم دیده باشید هیچ شکل و شمایل خاصی ندارن، مثل یک سایه میمونن، مثل یک موجودات سایه‌ای هستن. اینها جز اون دسته از موجودات هستن که در دنیای آینه ها زندگی میکنن و یکی از چیزهایی که من قبلا براتون صحبت کردم، پادشاه بسیار بسیار بزرگواری است و بسیار قدرتمندی است که در دنیای آینه ها همه به اون رجوع میکنن و اون کسی نیست جز، من برنامهش رو حتما براتون در انتهای همین کلیپ میگم بگذارن، جناب سلطان تختغوش هستن. سلطان تختغوش برای شما میتواند خیلی از امور رو در عالم آینه ها، در عوالم بین آینه ها اجابت بکنه و انجام بده. دوستان، ما در آینه ها برخی از نیروها رو میتونیم حاضر بکنیم، البته برخی هم میتوانن حاضر بشن اگر ما بتونیم از به اصطلاح دستورات سلاطین مثل جناب تختغوش، مثل مهرغوش و بقیه افریت های بزرگوار، اینا افریت هستن و معمولا افریت ها
در اون عوالم آینه ها بیشتر قدرتمندن تا بقیه. حالا خیلی از سلاطین هم شما میتونید در اونجا دعوت بکنید، در اونجا بیارید در عوالم آینه ها. اما جناب سلطان تختغوش سلطان بلا منازع و قدرتمند عالم آینه است که خب خیلی کارها رو برای شما میتونه از طریق همون آینه بکنه، از جمله طی الارض، از جمله اطعام، از جمله باز کردن قفل که من در برنامه خود این بزرگوار در انتهای همین کلیپ برای شما میگم بگذارن که برید اون رو نگاه بکنید. اما مطلبی که در آخر میخوام به شما بگم دوستان که بسیار بسیار مهم هست و باید بدونید، بعد از این که متوجه شدید که چه ترکیباتی در آینه شما رو میتونه انتقال بده و عرض کردم که سیلیکون حیات بخش راههای عوالم هست و شما نمیتونید سیلیکون رو اصلا فراموش بکنید، چون در هر چی که امروزه در این عالم هم استفاده میشه سیلیکون نقش اساسی داره و در عوالم دیگر هم همین هست. یعنی در راه ارتباط گرفتن هم شما میدونید که آینه ها بالاترین قدرت ارتباطی رو دارن. مطلبی که باید در اینجا بدونید و در آخر این برنامه میخوام بهتون بگم و عرض کردم در مورد آینه ها برنامه بعدی هم خواهم ساخت انشالله در موضوع 7 آینه، این هست که آینه بین ها عزیزان از طریق آینه ها کارهایی رو میتونن برای شما انجام بدن که به اصطلاح شاید خیلی از شما ندیدید، اما اونهایی که دیدن این رو میتونن برای شما تعریف بکنن. مهمترین چیزی که از دید یک مدیوم در آینه دیده میشه، یعنی کسی که مدیوم هست وقتی که شما در آینه میگذارید او رو ببینه، عالم مواج هست. اینجوری براتون بگم بهتره، عالمی که شما وقتی دارید نگاه میکنه اگر در آینه دیده باشید براتون باز شده باشه، اینجوری حالت موج موج، انگار مثلا در آب، در اون ظرف آینه یک آبی هست، به محض اینکه دست میزنید این آب شروع میکنه به اعوجاج و شروع میکنه به موج شدن و موج زدن. این علت مهمترین چیزی است که میتونم شراکت این مطلب رو و آب رو برای شما در یک جا بدونم، یعنی عالم آب، عالمی که از طریق آب میتونید ارتباط برقرار بکنید و عالم آینه ها تقریبا عالمشون مثل هم هست. و یک راه دیگه هم میمونه که شاید در برنامه‌های بعدی غیر آینه و آب براتون اون رو توضیح بدم. امیدوارم که در مورد این برنامه کوتاه و در مورد این اصطلاحاً برنامه آینه ها حالا چیزهایی رو آموخته باشید و چون در عالم ماوراءالطبیعه عزیزان این رو هم بهتون بگم، آینه ها جای خاصی دارن. اصلا ما عرض کردم موجوداتی رو داریم که فقط در آینه ها هستن، موجودات شبهوار فقط در آینه ها هستن و کسی که میخواد در ماوراءالطبیعه پیشرفت بکنه باید در مورد عالم ماوراء آینه اصطلاحاً آگاهی های خاصی رو داشته باشه تا بتونه از این باب استفاده بکنه. عزیزان دوستان، در برنامه‌های آینده انشالله در مورد مبحث 7 آینه هم براتون، راز 7 آینه هم براتون صحبت خواهم کرد تا مقداری در این باره هم انشالله آگاهی رسانی بتونیم بکنیم. کانال رو حمایت بفرمایید، کانال لایو رو هم حمایت بفرمایید و این کانال رو دریغ نفرمایید از به اصطلاح حمایتش. عزیزانی هم که بسته راه میانبر 1 رو میخوان از تخفیفش برخوردار بشن، حتما به تلگرام که در زیر دیسکریپشن لینکش موجود هست تا قبل از ساعت 12 هر شب تا 4 روز آینده تخفیف 2 بسته پکیج بسته ها موجوده، میتونن استفاده بکنن. در خدمت شما هستیم، ما رو هم دعا بکنید تا آموزش و تا لایو پرسش و پاسخ دیگر دادار پایدار یار و یاور شما.